سلام، من منوچهر هستم و در پادکست بازگوی مطالبی که برای من جالب بوده رو با شما هم در میون میگذارم. در این اپیزود میخوام در مورد موضوعی صحبت کنم به نام Cognitive Dissonance یا ناهمخوانی شناختی. جایی که ما در معرض دو تا ایده متضاد یا ناهمخوان قرار میگیریم چی کار میکنیم؟ یه مثال سادهش اینه که مثلا به ما گفته شده که ما باید گوشت بخوریم چون بدن ما به پروتئین های موجود در گوشت نیاز داره. و از طرفی مطالبی میخونیم در مورد این که گوشتخواری باعث میشه محیط زیست از بین بره و در ضمن نوعی حیوان آزاری هم هست. خب حالا وقتی میخوایم گوشت بخوریم دچار تعارض میشیم. عذاب وجدان میگیریم و نمیدونیم که حالا باید گیاهخوار بشیم یا به گوشت خوردنمون ادامه بدیم. جایی کار ما خیلی سخت میشه که یک سری باورها اونقدر در وجود ما ریشه دووندن که به نوعی برای ما تبدیل شدن به ارزش و وقتی متوجه میشیم که این ارزش ها درست نبودن و آسیب زننده هستن یک پریشانی ذهنی در ما وجود میاد. حالا ذهن ما برای اینکه از این حالت خارج بشه میاد توجیهاتی رو درست میکنه که این عدم هماهنگی رو از بین ببره و یه تعادلی بین این دو عقیده متضاد به وجود بیاره. حالا اگه برگردیم به همون مثال گوشتخواری میبینیم که افراد تصمیم‌های متفاوتی رو در این زمینه میگیرن. یا میان کلاً آسیب به محیط زیست و حیوان آزاری رو منکر میشن و به همون سبک و سیاق سابق گوشتخوار میمونن، یا خیلی تحت تاثیر این اطلاعات قرار میگیرن و کلاً گیاهخوار میشن، و یا اینکه یه رفتار بینابینی اتخاذ میکنن. مثلا میان مصرف گوشتشون رو کم میکنن تا یه جورایی یه تعادلی بین هر دو تا ایده ایجاد بشه. در علم روانشناسی اجتماعی به این ناراحتی ناشی از ناسازگاری دو شناخت با همدیگه میگن نظریه ناهمخوانی یا ناهماهنگی شناختی که برای اولین بار توسط لئون فستینگر ارائه شد. آقای فستینگر یکی از روانشناسای شناخته شده در زمینه روانشناسی اجتماعی هستش که در سال 1919 در نیویورک به دنیا اومد و بعد از سالها تدریس و تحقیق در دانشگاه‌های معتبر آمریکا در سال 1957 این نظریه رو انتشار داد. البته استارت تحقیق در این زمینه برمیگرده به سالها قبلش، یعنی سال 1934. زمانی که یه زلزله در هند به وقوع پیوست و بعدش کسانی که در این زلزله آسیب ندیده بودن شروع کردن به پخش شایعه‌ای که قراره یه زلزله بدتر از این در آینده اتفاق بیفته. این قضیه برای فستینگر جالب شد که چرا مردم دارن شایعه درست میکنن. بعد از سالها تحقیق متوجه شد که ذهن افرادی که از زلزله جون سالم به در بردن در یک حالت دوگانه‌ای قرار گرفته. بین اینکه بپذیرن الان دیگه در امنیت به سر میبرن و یا اینکه در ترس بمونن گیر افتادن و با ایجاد این شایعه ها میخوان ذهن خودشون رو در حالت ترس نگه دارن تا از این بلا تکلیفی خارج بشه. فستینگر بعد از این ماجرا علاقه‌مند شد بررسی کنه که آیا این ناهماهنگی شناختی اونقدر قوی هست که نظریه های توطئه رو حتی بعد از اینکه اثبات بشه اشتباهاً تایید بکنه. برای این کار فستینگر به همراه 2 تا از همکاراش رفتن و عضو یک فرقه آخرالزمانی شدن که معتقد بودن در تاریخ 21 دسامبر 1954 سیل تمام جهان رو نابود میکنه. رهبر این فرقه یه خانم خانه‌دار بود به اسم دوروتی مارتین و پیروانی هم برای خودش دست و پا کرده بود. این خانم ادعا کرده بود که موجودات فضایی برتری به نام کلاریون از سیارات دیگه باهاش تماس گرفتن و خبر نابودی زمین رو بهش دادن. آقای فستینگر متوجه شد که خیلی از اعضای این فرقه
به این داستان باور دارن و شروع کردن به فروختن وسایل و اموالشون یا از شغلهاشون کناره‌گیری کردن و آماده شدن برای رسیدن پایان جهان. روز موعود فرا رسید و هیچ اتفاقی نیفتاد و دنیا همچنان برقرار بود. خانم دوروتی مارتین پیروانش رو جمع کرد و بهشون گفت موجودات فضایی بهم گفتن که به خاطر انرژی و نیروهای خیری که پیروانت در جهان گسترش دادند خطر رفع شده و همه در امن و امان خواهیم بود. بعدش هم چون توسط برخی افراد به فریبکاری متهم شده بود از شیکاگو رفت و مدتی در کشور پرو زندگی کرد. سالها بعد یعنی در سال 1961 با نام جدید خواهر تدرا به آمریکا برگشت و در سال 1965 در ایالت آریزونا مؤسسه‌ای را انداخت به نام ساناندا و سانات کومارا و با ادعای اینکه من کانالی هستم برای ارتباط با دنیای بیرون پیروانی هم دور خودش جمع کرد و تا سال 1992 که مرد به همین کار مشغول بود. خب حالا برگردیم به روانشناسایی که روی این موضوع داشتن کار میکردن. اونا برای توضیح این وضعیت و ناهماهنگی شناختی سنگینی که به وجود اومده بود این فرضیه رو مطرح کردن که اعضا 2 گزینه دارن. اونا یا میتونن باورها و ارزش‌هایی رو که هویتشون رو شکل داده رها کنن و هویت جدیدی برای خودشون بسازن، یا میتونن محکم به اون عقاید بچسبن تا در فرقه باقی بمونن و از تصویری که از خودشون ساختن محافظت کنن. در این مورد هم دقیقاً همین اتفاق افتاد. برخی از اعضا که با حقیقت روبرو شده بودن فرقه رو ترک کردن تا بتونن بعد از این تصمیم‌های عقلانی‌تری رو بگیرن. در حالی که برخی دیگه معتقد بودن در داستان خانم مارتین حکمتی وجود داشته و با توجیهاتشون همون جهانبینی که داشتن رو دست نخورده نگه داشتن. روانشناسا اومدن و کسانی رو که دست از اعتقادشون بر نداشته بودن رو ارزیابی کردن و دیدن که در 3 گروه جای میگیرن. 1. اونایی که این عقیده به زندگی روزمرهشون مربوطه و هر روز باهاش سر و کار دارن. 2. اونایی که بهای سنگینی بر سر این اعتقادشون داده بودن و جبران اون خسارت‌ها بسیار مشکل بود. و 3. اونایی که تحت حمایت اعضای این فرقه بودن و در حقیقت موندن در این فرقه براشون منفعت داشت. این تحقیق منجر شد به تألیف کتابی در سال 1956 به نام When Prophecy Fails یا وقتی نبوت شکست میخورد که فستینگر به همراه 2 از همکاراش اون رو نوشتن. اونا در این کتاب دلایلی که افراد دست از اعتقاداتشون بر نمیدارن رو توضیح دادن. لئون فستینگر بعدها نوشت تغییر عقیده کسی که به چیزی سخت باور داره بسیار مشکله. اگه بهش بگین با عقیدش مخالفین ازتون روی برمیگردونه. اگر حقایق رو بهش نشون بدین میاد و منابع و مستندات شما رو زیر سوال میبره. و اگر به منطق متوسل بشین اون اصلا نکاتی رو که مطرح میکنید نخواهد دید. خب حالا برگردیم به همون ناهماهنگی شناختی. اول ببینیم شناخت اینجا به چه معناست.
شناخت دانشی است که فکر، نگرش، ارزش شخصی و همچنین رفتار رو شامل میشه. قبلا هم گفتیم که ناهماهنگی شناختی زمانی اتفاق میفته که شما همزمان دو فکر متضاد رو در ذهنتون داشته باشید. برخی از علائمی که نشون میدن دارین ناهماهنگی شناختی رو تجربه میکنید از این قبیله: احساس ناخوشایند قبل از تصمیم گیری، احساس گناه درباره تصمیماتی که قبلا گرفتین، احساس شرم یا خجالت در مورد تصمیماتی که قبلا گرفتین و در نتیجه پنهان کردن اونا از دیگران، توجیه یا منطقی سازی رفتار و در آخر انجام کاری از روی فشار اجتماعی، نه علاقه شخصی واقعی. بسیاری از موقعیت‌ها هم هستن که میتونن ناهماهنگی شناختی رو تحریک کنن. یکیش دریافت اطلاعات جدیده که میتونه با اطلاعات قبلی شما تناقض داشته باشه و باعث بشه شما دچار ناهماهنگی شناختی بشید. یکی دیگهش تجربه فشار اجتماعیه. یعنی شما خودتون راضی نیستین یک کاری رو انجام بدین، ولی چون همه یا اکثر افراد جامعه دارن اون کار رو انجام میدن، شما هم مجبوری همرنگ جماعت بشی، در حالی که دروناً دچار ناهماهنگی شناختی هستی. و سرانجام نیاز به انتخاب و یا تصمیم گیری که با وجود منابع اطلاعاتی متناقض این کار رو برات سخت میکنه. برخی از اثرات ناهماهنگی شناختی روی ما میتونه به شکل اضطراب، پشیمانی، کم کردن ارزش به خود، شرم، استرس، کاهش عزت نفس و یا عصبانیت خودش رو نشون بده. همچنین ناهماهنگی شناختی میتونه باعث تغییر در رفتار یا باورهای ما بشه. اتفاقاً بعضی از این تغییرات هم مثبته، مثل تغییر باورهای مخرب و یا عادتهای مضر. ناهماهنگی شناختی زمانی مشکل ساز میشه که به جای اصلاح رفتارهای مخربمون بخوایم اونا رو توجیه کنیم. وقتی در شرایط ناهماهنگی شناختی قرار گرفتیم، چند تا سوال هستش که میتونه به ما کمک کنه تا از این وضعیت خارج بشیم. سوال اول: دو تا شناختی که با هم تناسب ندارن کدومان؟ سوال دوم: برای از بین بردن این ناهماهنگی باید چه اقداماتی انجام بدم؟ سوال سوم: آیا باید رفتار خاصی رو تغییر بدم یا طرز فکر و باورم باید تغییر کنه؟ سوال چهارم: چقدر برای من مهمه که این ناهماهنگی رو حل کنم؟ در آخر این که یکی از بهترین راه‌های از بین بردن این عدم هماهنگی بالا بردن سطح آگاهیمون هست در مورد اون موضوع. اگر هم می‌بینیم اون باور غلط به نوعی هویت ما شده، بهتره تعصب رو کنار بگذاریم و با تغییر دیدگاه مشکل رو حل کنیم. حتی اگر بهای زیادی رو باید بابتش بپردازیم. به قول معروف هر وقت ماهی رو از آب بگیری تازه است. خب این اپیزود هم همینجا به پایان میرسه و امیدوارم براتون آموزنده باشه. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.